من همین الان یه 10 دقیقه پیش 5 دقیقه پیش با بابام داشتم صحبت میکردم. بعد گفتش که گفتم چیکار میکنی؟ گفت دارم کتاب بنویسم. گفتم کتاب؟ چه کتابی؟ گفت تاریخ گی رو دارم بنویسم. تا گفت تاریخ، اولین چیزی که اومد تو ذهن من تاریخ شفاهی گل و گیاه بود. بعد همینجور با اون داشت صحبت میکرد، من دیگه چیزی نمیشنیدم. یهو تمام اتفاقاتی که سر تاریخ شفاهی گل و گیاه، آدما، اتفاقات، همه اینا اومد تو ذهنم. به بابام گفتم که من بهت زنگ میزنم. یه مسیری رو روشن کرد جهان که خیلی جالبه. حالا در حد صنف خودمون الان من دیدم که خب این کار جهان کرده، شما این تجربه رو داری، گفتیم اینا بیایم تعمیمش بدیم به گی. و این من فکر میکنم بتونیم یه پروژه خوب در بیاریم. ببینیم اصلا وقت داری، اوکی هستی، کمک میکنی این مسیر رو انجام بدیم یا نه. گمون میکنم کار سختی به من محول شد، چه اینکه تاریخ آدم ها رو در واقع گفتن همیشه کار سختیه. مواجه میشی با خیلی از اطلاعات از بین رفته، آدم های از دست رفته، خاطرات مبهم و مه‌آلود. امیدوارم اگر روزیمون باشه به مدد اهالی گی کار رو جلو ببریم و اون یه بخش ناچیزی از تاریخ پرهیاهوی اون منطقه رو، اونم از زبان خود اهالی، روایت کنیم. برامون بگید که گی اساساً چی هست، تاریخچه‌اش، هر چیزی که در مورد تاریخچه گی خاطرتون هست برامون بفرمایید. خدمت شما عرض کنم که گی یک کلمه‌ای که من در زبان اوستا، در کتاب‌های اوستا، به معنی جایی که خوش آب و هوا و منطقه کوچیک خوش آب و پر آبه. دره ارنگه شامل 8 تا روستاست: ارنگه، ابهرک، گوراب، سرجرد، گی یا همون جی، گی، چاران، خور و سیجان. یه روستایی است که ارسم خیلی یکی از روستای دهستان ارنگه منطقه است نسبت به دهاتی دیگه مزیت زیادی داره. از نظر آب سرچشمه تمام تقریبا آب این دو تا ده دیگه است، غیر از دو تا گستاتی که چاران و سیجان و خور. تنها روستایی که در ارنگه تو این 8-9 تا چشمه داره روستای جیه. چشمه قرقرک، هرهنج، میانلاد، سلورستان، چشمه دورخانه، چشمه بخش نورانه، چشمه اورانه، چشمه دیرخانیه. تمام این چشمه ها توی شما هیچ روستایی تو ارنگه پیدا نمیکنید چشمه داشته باشه. این نشون میده که اینجا یه مرکزیتی داشته، مرکزیتش هم به خاطر آبشه. روستاهای دیگه هیچ کدوم به پرآبی جای نیست و سکونت در اینجا در واقع مناسب بوده که شهرکی درست شده. حتی اگه از نظر صقلجشی نگاه کنید، اون ارتباط اختلافش با رودخونه میبینید که از نظر صقلجشی پشت به کوه، این طرفش یک دره ماننده. در سال 1336 که ما دبستان 4 میرفتیم، بالای جوب همین ما میگیم بالای رگانس، بالای رگان 2 تا قبر بود، قبرهای بزرگ بلند، و روی اون قبرهای روی سنگ به خط میخی نوشته بود. زمانی که جاده باز شد، این 2 تا سنگی که مال قبر حالا زردشتی بودن کی بودن من نمیدونم، بردن. این یک عامل که اینجا قدمت زیاده. یه عامل دیگه هم که باز من یادمه، مرحوم پدرم که سال 73 مرحوم شد، وقتی الان که محل دفنش هست، وقتی اونجا قبر میکندن، ما به 4 تا جنازه‌ای که فقط استخوان‌های پاشون مونده بود به صورت عمودی دفن شده بود. یعنی هنوز اسلام نبوده که به صورت افقی، یعنی این طرفی رو به قبله باشه. این 2 عامل نشون میده که قدمت این ده خیلی زیاده، یعنی قبل از اسلامه. علی مراد و رشید رو تبعید میکنن به اینجا از شیراز که پدران ما بودن. میگم 300 سال 400 سال از شیراز یه سری رو بیرون کردن، اخراج کردن، اومدن اینجا. زمان زندیه بوده. دخترم شنیده.
اونجا میان اونجا و قلعه درست میکنن، بالا اون قلعه میمونن و اینا. اینجا یک نسل قبل‌تری داره که قبلا اینجا زندگی میکردن که اصلا تو این زده دیگه وجود ندارن، مال قسمت جدای ما نیستن، مال قسمت دیگه بودن. آثاری دیدم ازشون. مادر بزرگم تعریف میکرد که و همین دایم که کوچک بودن برای در آوردن پی خونه‌شون وقتی زمین کندن از این آثار نمیدونم کوزه شکسته‌ای و نمیدونم از این خرمهره‌ای و از این آثار زندگی قدیمی بوده. فکر میکنم به صدای مال این دوران سلجوقی باشه. قدیم ها اسم داشت جی بود، جی بهش میگفتن، جی. حال ما میگیم جی. سنگ نوشته‌هایی که در محل پیدا شده بود و این حرفا، سنگای از بزرگ شما مربع شکل بود، بعد تراش داده بودن، 2 قسمتش کرده بودن، بالاش باز بود، 2 تا ستونی اینطوری داشت، بعد توش می نوشتن، نوشته سنگی داشت. نوشته سنگیش هم بیشتر از زمان ساسانیا بوده دیگه. تموز ابن یا فلان ابن فلان این حرفاست. من اون سنگا خوندم. برکیاروق ابن برکیاروق. برکیاروق پسر بزرگه سلطان ملکشاه سلجوقی بود. پس تا سلجوقیان ما اینجا بودیم. البته قبل از اسلام هم بودیم. چرا؟ چون گیان تبدیل به جی کردن، ولی این گی در بین مردم موند. ولی یه مقدار سنگایی که تو مسجد، همون مسجدی که بغل به قبرستونه، یه مقدار از اون سنگاش باقی مونده، چون تو دیوار بود اینا. حاج اکبر آقا هم اونجا خیلی زحمت کشید واسه اون مسجد اینا. که اینها رو من یادمه با مرحوم احمد اسلامی که شوهرخاله منم بود، من شاهدش بودم که از به جای از بین بردن اینو به صورت کرسی قرار دادن و تاریخایی هم که داره اگه ملاحظه بفرمایید ما دوران ایلخانیه، یعنی 900 و 800 و قمری هستش. البته اون وقت هم جی نوشته شده روی یه سنگ قبر، تاریخ 181 فاطمه بنت رشید 181. فکر میکنم مثلا 700-800 سال این حداقل این که قدمت داشته باشه. نوشته فاطمه بنت رشید وفات 181 هجری، یعنی پس برمیگرده به این که پیشینش بالای 1000 سال. متوجه شدم که اول گی بوده، بعد دههای اطراف اومده. مثلا 30 جان، 30 تا جان در اینجا میمیرن که اسمش میشه 30 جان، بعد مخفف میشه 30 جان، در اصل 30 جان بوده. یا چاران، اشخاصی بودن که رمه‌دار بودن، چادر میزدن اینجا، یعنی به صورت چادری زندگی میکردن که بعداً شده چاران، در صورتی که چالدران بوده، یعنی با چادر زندگی میکردن. روستای جی در قسمت مرکزی قرار گرفته و ما جز ساکنین رشته‌کوهای البرز محسوب میشیم که از لواسانات و اوشونفشم و کن شما تشریف ببرید گویش ما رو تقریبا دارن تا علموت قزوین. اینا رشته‌کوهای ساکنین رشته‌کوهای البرزن. طایفه اصلی این دهه 2 تا برادر بودن به نام مراد و رشید. اینها از این شیراز متواری میشن، یعنی میخواست حکومت به اینا حالا چیکار داشته، اینا متواری میشن میان میرن تو اون کوه سنگی روبرو بالای سرزیارند، اونجا سکنا میگیرن میمونن. الان آثارشون هست که اونجا یه غاری درست کردن و آبی آوردن و حوضی درست کردن غارشون. بعد گیو انتخاب میکنن میان اینجا شروع میکنن به فعالیت زندگی یواش یواش. ولی ما سند داریم، زمینی داریم که مال زمان نادرشاهه، سندش دست حاج اکبره، یعنی مثلا 400 سال پیش، 550 سال پیش. بله داریم، اینا داریم، این سند مال اون وقت رو داریم. ولی از اینکه ما از لرستان اومدیم، از شیراز اومدیم و اینا هیچ کدومش موثق نیست. نه موثق نیست. نسل ما برمیگرده زبان نادرشاه.
تا گرفته شجرنامه رو گرفته حاج آقا تهیه کرده به زمان نادرشاه. اینجا مثل اینجا سنگای شنم از 600 700 ساله است از مزارهای قدیم. بله بله ایمال دوره سلجوقیان محتمله. بله بله. از غرض از تحریر این حروف شرعی القواعد آن است که حاضر شد عالی حضرت عالی جا محمد سلیم ولد مرحوم احمد ساکن چاران و بفروخت با سند رضا و رغبت تمام بدون شائبه و اکراه و اجبار به عزت دستگاه میرزا و محمد ولدان مرحوم جمشید جی همگی و تمامی و جملگی موازین یک قطعه ملک مزروی خود را واقع است در جی و مشهور است به اوران کورشک به مبلغ 6000 پنجشاهی تبریزی 6000 پنجشاهی تبریزی فروخته. این میشه مال 1192 قمری دیگه. بله تمام این چیزا قمری. پدر بزرگم علی قربانی ورزیده جزو بزرگان ده بود. یه باغی داشت و یه حوضی داشت. کنار این حوض یه دونه شیر سنگی بود که من از پدر بزرگم سوال کردم این شیر سنگی کجاست؟ گفت این از زیر خاک از دیرخانی ما آورده. احتمالاً این چون شبیه شیرهایی است که رو سنگ قبرای در مناطق لرستان میذارن. بله اینی که شما میگفتید که شاید طایفه هایی به اینجا آمدن مهاجرت کردن میتونه از اون، ولی این باید خیلی دوران قدیم باشه. بالای سیجان قلعه هست، نمیدونم خبر دارین یا نه، قلعه علی مراد میگفتن همچی چیزی که اونجا اومده. علی مراد از طرف چیزا اومده اونجا. طایفه های گی رو میتونی اسم بیارین؟ کیا بودن؟ بزرگاش کیا بودن؟ ملکجانی ها بودن، حسینی ها بودن، بابایی ها بودن، عباسیان بودن، عرض کنم علی مرادیان بودن، شمس بودن. اینها هر طایفه‌ای یک گروه بودن. رشیدی ها بودن، رشید زاده بودش، رشیدی، صفریان، مقدم، عباسیان، بود ملکجانی، خیلی فامیل بود. بابایی، علی مرادیان، دیگه خیلی هستن. روستای اولیه این روبرو بوده، پشت به آفتاب بوده، چون این جایی که این پشت مسجد هست و حسینی هست، هم جوار همونو بگیرید بیاد تا باغات، یه سری خونه، یعنی پیشینه بنیان یه خونه ای رو میبینی که اینجا یه خونه ای بوده. بعد از گذشته مدتی اون شهرک انتقال پیدا کرده به این ور. یک جایی با این پایین داریم به نام دژ بختیار میگن، در اصل دژ بختیاریا بوده. اعراب حمله کرده بودن به اینجا دژی بوده براشون، شده دژ بختیار. قاعدتا یک گله‌دار بودن، دامداری میکردن، کشاورزی میکردن، در سطح زمینی که صاف بوده کشاورزی میکردن. هر موقع هم که یکی حمله بهشون میکرده میرفتن تو کوه شادج میگن، البته ما میگیم شادوز. میرفتن تو اون کوه پناه میگرفتن و یا جنگ میکردن یا بالاخره فرار میکردن. روستا قدمت بالای 1000 سال داره و اینکه این روستا نگین روستاهای دیگه است از جهت اینکه دورش رو آب محاصره کرد. به این جهت میگم نگین، از مدخل ورودی که چشم قلقلک خودش آب میزنه بالا که حالا اونم پیشینش خیلیه، جلوترش منطقه که حالا خانواده ها میان میشینن مفرح تفریح میکنن، یه ساعتی رو گذرام رد میشن، اونجا باز چشمه است، باز رودخونه، باز این بر چشمه، دور تا دور مجموعه رو آب فرا گرفت. به خاطر همین میگم نگین منطقه است، چون سرزیارت این آبو نداره، سیجان و خور این آبو ندارن، چاران این آبو ندارن.
به حضورتون که برسیم به گویش. خودتون به صلاح دیده خودتون از کجا میخواین شروع کنین و به کجا ختمش کنین بفهم. خب گویش که ما در منطقه داریم که این گویش تا دماوند هم شبیه اون هست، یعنی روستاهای دماوند هم هست. اصولا البرز مرکزی و تا تالش این گویش رو که از زمان مادها باقی است، یعنی چیزی که خوندم اینجور به من میگه، اینو میتونید خودتون بررسی بفرمایید. این دست نخورده مونده. چرا دست نخورده مونده؟ چرا چیز دیگه قاطیش نشده؟ یعنی شما الان یه تالشی و یه دونه گیی و یه دونه چارانی و یه دونه دماوندی رو زیر بغل هم خوب بلدن با هم چیز کنن، ارتباط برقرار کنن. ولی شما مثلا برید تو گچ سر یا برید تو دیزین متوجه میشین که به مازنیا نزدیکترن، یعنی یه مقدار غلیظترن. ما در داخل گویشمون فارسی و گویش محلی مخلوطه، ولی مازنیا بیشتر بالای 80% گویششون محلیه. روی این حساب ما چون تو مرکزی قرار داریم هر چقدر این سد کرج میری بالاتر یه مقدار غلیظتر میشه. ما خودمونم متوجه خیلی وقتا نمیشیم چی میگن، یعنی سنگینه گویشاشون. ولی حصار، کلاک، سرجوب، بیلقان میاد تا این حفارچه آبادی، البته به غیر از خور یه مقدار گویششون سنگین تره، علاوه گویش اونا سخت‌تر صحبت میکنن. تقریبا گویش سلیس فارسیه، ولی خب یه مقدار تغییرات محلی توش داره، به دلیلی که از پایتخت دور بوده محلی صحبت کردن. خلوص در واقع مردم اونجا هم نشونه و مردم در کوه زندگی میکردن و همین هایی بودن که بر علیه در واقع سلجوقیان به خاطر اون شادجی که اون بالاست نشون دهنده اینه که اینا به اینا صدمه میرسوندن، کارواناشون میزدن، بعد میومدن در این کوه ها قایم میشدن، قاطی نشدن. الان بچه های ما اگه دی ان اشون رو بگیرین ممکنه قاطی داشته باشن چون از بیرون ازدواج کردیم، ولی همسال من که هم پدرم اهل گی هست هم مادرم اهل چاران، احتمالاً دی ان خالصتری که به قدیم میخوره. ولی زبون ما یک مقدارش به شیرازی میخوره، یه مقدارش به مازندرانی. چجور مثلا خود این میتونه چیز باشه دیگه، چه اتفاقی افتاده که رگ ریشه های زبان شیرازی و رگ ریشه های زبان شمالی راجع به این بگید رفت آمدی بوده؟ چون ما نزدیک به شمال بودیم، رفت آمد زیاد بود بین شمال و تهران. معمولا راهشون از راه کندوان بود. کندوان مال زمان رضاشاهه، ولی قبل از رضاشاه یه راهی هستش به نام راه شاه عباسی که الان هم مشخصه، چند تا قهوه خونه اونجا داره. یک کمی به شمال میخوره، یعنی گویشش یه مقداری شمالیه، شمال ایران. مثلا برو رو میگه بشو، به جای برو میگه چی؟ بشو. یا میگه بریم میگه بشیم. نمیدونم اینا همش بیشتر چون اینجا با شمال ارتباط بیشتر بوده. ارتباط بیشتر بوده چون در اون زمان مردم اینجا موقعی که فصل زغال درست میکرد، اینجا زغال، این چه معذرت میخوام، یه مقداری توت و گردو اینجا زیاد بود. توت و گردو با الاغ از اینجا پیاده میبردن منطقه شمال ایران، حالا نوشهر و چالوس و من جمله اینها. بعد به جای توت و گردو برنج میگرفتن، تهاتر بود، برنج میگرفتن میآوردن اینجا، توت و گردو رو میبردن. همه فامیل ها با چند روز طول میکشید تا برن با قاطر یا الاغ اونجا برسن دوباره برگردن. این برنامه گویش از اونجاست. این چیه؟ مال کجاست؟ از کجا اومده؟ والا این زبان تاجیکی قدیمه، تغییر نکرده، همون گویش سابق.
گویشی که از قدیم بوده، حالا من نمیدونم از چه تاریخی گویش بوده. الان شما اون مدلی حرف میزنین با آره، بشو بیو برشن، از حضور شما بلند گرد، از این حرفاست دیگه. شبا میگیم شو، با آب میگیم او، به گاو میگیم گو، از این حرفا بوده دیگه. یکی از صحبتان من بشم اونجا دنبو، یعنی من رفتم اونجا نبود. دنبو بو یعنی بود، دنبو یعنی نبود. بشیم یعنی با هم بریم. بشو یعنی اون شخص رفت. بنیش یعنی بشین تو. بنیشیم یعنی با هم بشینیم. یعنی فعل و فاعلای مخصوص خودشه داره. یعنی از یک کلمه بود، نبود یا باید باشد میشه با یه او تغییرش داد. کجا دری؟ کجا دبوی؟ کجا دری یعنی الان کجایی؟ یعنی تلفنی صحبت می‌کنی کجا دری؟ یعنی کجایی الان؟ کجا دبوی؟ یعنی کجا قرار داشتی قبلا؟ کجا میشی؟ قراره کجا بری؟ کجا قراره بری؟ خب هر دهی با یه لهجه صحبت میکنه، که ا میذاره رو حرفاش، که ا میذاره، که او میذاره رو حروفش میگه، ولی کلا همون فارسیه، چون چیز ندارن اینا، همه از الفبای فارسی استفاده میکنن، چون که الفبا ندارن و این چیزایی که میگن یه گویشه، یه خورده او میذارن رو حروف و میکشن و گویش هاش تقریبا مثل مشابه گویش شمالی ها هست. شمال منطقه مازندران و نه گیلان. گیلان باز جداست. نه، روستاهای کشور در تمام کل سنت خودشون با زبان خودشون آهنگ آوازهایی میخونن، اشعاری میخونن که اینجا به نوبه خودش داشت، ولی الان دیگه دنیا ماشینی شده، این حرف اصلا بالکل جمع شده. گویش ما نسبت به دهات دیگه از همه تمیزتر و به تهرانی به فارسی اصیل نزدیکتره. ارسل اگه ما بیا بشیم بیا بشیم برویم، مسائل هستند که نه که اونا رو شد کجا دوای کجا میشی واسی بیا بای، اگر نیمیاما چی میگردی علکه ندیم. مسئله نفوذ دین اسلام هم به این راحتی نبود. یعنی شما مکتبی در این 9 تاست یا 7 تاست روستایی که در ارنگی داریم ما که قدمتی داشته باشه شما ندارید. در چه کلمات عربی هم کمتر وارد شده. بچه‌هایی که به حساب مدرسه رفتن و از حضور شما دیپلم گرفتن این حرفا دیگه سخته براش اینطوری صحبت کردن. مگه بیان مثلا همون زمان پدر مادری از اینا یاد بگیرن، ولی گویش هم گویش قدیمه، هیچ تغییری نکرده، گویش محلی همونه. در مورد شکل معماری خونه‌های گی، ساختارش چجوری بوده؟ چرا اینجوری می ساختن؟ کیا بودن؟ بنایی داشتین؟ معمار می آوردین؟ تمام خانه‌های روستای جی رو به قبله است از قبل از اسلام. الان ما 4 تا خونه تقریبا داریم که قدیمی ترین خانه‌های گی هن، از قدیمن و تاریخ ساختشون ما اصلا نمیدونیم. یکی خونه امان الوسطی که پشت خونه ماست، یکی خونه آقای خدا رحمت کنه حیدر رشیدیه، یکی خونه آمیزیساست که بغلشه، یکی هم خونه حاج رضای غلامیان بود که فروخته، بغل خونه آقا برمینا. الان اونجا ساکن نیستن دیگه. کدومشون الان هست اون خونه ها؟ الان مال خونه امیدر و آمیزیسا 3 تا خونش هست. این انسجام اینها چسبیده به هم بود. خب دلیل چسبیده به هم بودنش هم مسئله حفاظت بیرونیه، چه حیوانی چه انسانی. ده در متمرکز هنوز مرکزش معلومه که کجا هستش. خونه ها به هم چسبیده بود، کوچه ها باریک مثل همه کوچه ها، هم دلیل طبیعی داره، یعنی آفتاب کوچه ها رو تنگ میگیرن که یه ورش همیشه سایه باشه. همین که مسئله حمله اگر بشه
راحت‌تر بشه دفاع کرد. روستای جی از نظر منطقه سوق و جشی بسیار عالیه. دور تا دورش رودخونه است. بزرگترین سیل هم بیاد هیچ تأثیری به خانه های ما نداره. ولی خورسیجان، چاران، تمام اینا سیلگیره. تمام این روستاهای ارنگه سیلگیره به غیر از روستای جی. کی می ساخت؟ از کجا فکرش می اومد؟ والا هر دهی تقریبا یه بنا داشت. بنای معروف مثلا میگفتن که در ارنگه اون زمان قدیم که بسیار ما فقط اون کسی که بسیار بنایی میکرده میشناختیمش، کاراش ندیدیم. آقا ابراهیم بود، مشت ابراهیم بود که اون واسه مردم خونه درست میکرد. مردم هر موقع بعد یکی دو تا بنا از این ده ابهرک میومدن اینجا خونه سازی میکردن، بسیار مردم دعوتشون میکردن اون کسی خونه ماست بسازه اینا. بعد خونه درست میکردن، خونه سنگ و گل و این حرفا بوده دیگه. دایی حسن بهش میگفتن. چیکار میکرد؟ تامین کاگل میکرد، سنگچین میکرد، آجرچین میکرد، بلد بود. دایی خود من بودش که بلد بود. دایی شما بود؟ نه. این یکی دیگه. آره دایی منم بلد بود، اون دایی حسنم بلد بود. اسم داییتون رو بگید. اسحاق، همین که الان اسمش خوندین. بعد موقعی که مثلا پشتشو به سقفشو بزنن تیر چوبی مینداختن، بعد از این برگ و شاخه ماخا میریختن و مردم میومدن همه کمک میکردن. مردم یه دقیقه استنام میزنن در فلان روز شما بیاین گلبمبه، یعنی گل بندازید تو پشت بون، اینا گلبمب بهش میگفتن. ما گل بود و از حضور شما میمالیدن، دیوار میمالیدن و بعضی موقع یه خاکهایی بود تو این کوه مثلا بالای جوراب خاک سفید بود، اونا رو میکندن میآوردن از حضور شما میرفتن با این علفا که سفت بود این علفا میزدن به دیوار سفید میشد و اونم به عنوان گچکاری، گچ هم که نبود که راهی هم نبود، اینجا راه نبود، با الاغ و با قاطرینا از آدنا می اومدن به اینجا. به همون صورت توش ممکنه سفید کرده باشن و تاقش دست نزنن، همون سنگ و گله، همون سنگ. ولی خب بیشتر ساختمونه الان دیگه چیز شده، بله. مدل شده. اینجا این مسجد جامع انقدر نبود، خیلی کوچولو بود. اینجا چند پله میخورد میومد بالا، یه ایوونک کوچیکی بود. میومدیم تو، همونطور که حاج آقا فرمودن یه نارون درخت اینجا بود، بچه بودیم دیگه. بعضی جاهاش مثلا پشت بون من حیات خونه بالایی بود، هیچ هم از هم دیگه ناراحت نمیشدن که چرا تو پشت بون راه میری، همچه چیزا حیاتش شده. ولی بیشترش توش بینش کوچه است، با خونه بالایی با خونه پایین بینش یه کوچه است. ما تمام خونه هامون رو به قبله است و چرا این مدلی ساخته شده؟ یعنی چرا رو به قبله است مثلا؟ چون به قول معروف آفتاب ما از شرق به غرب بود دیگه، از شرق به غرب آفتاب تو خونه ها نمی افتاد، ولی ده پایینی سرزیارت صبح که آفتاب در میاد تو خونه ایناست. بنا داشتیم ولی یه بنا بود، دو تا سنگ میذاشت رو هم دیگه گل میریخت، اگه ایرادش هم میگرفتین قهر میکرد میرفت. حسن رشیدی. خب کلا خونه ها رو کی میساخت مثلا؟ خونه ها رو معمولا از ده سرزیارت می اومدن، اونجا بنا داشت، از گوراب هم می اومدن. بنای مخصوص مثلا؟ بله مخصوص بود که می اومدن خونه ها رو درست میکردن. اما حسن ما اینجا بود مثلا میگفت اما اصلا این دیواره خود کجه قهر میکرد. خب چرا رو حرف من حرف آوردی؟ رو کار من حرف آوردی؟ معماری رنجی بنایی بود مال تاج که من یادم هست که خونه خودمون ساخت، مال ابهرک بود، اوس محمد اسمی بود. تقریبا اگر یک کمی دقت بکنید همه تقریبا شبیه به همه، به این صورت که یه ایوان وسط، اینجا فرض کنید این کل زمین ما باشه، این وسط یک بنای اتاق، اونور اینور هم خانه بهش میگفتن، خانه یا پسینه، این محل آذوقه‌شون بود. از در که وارد میشدی یه دالون خیلی بزرگ داشت که مثل بارانداز بود، مثلا بار چیزی از تو صحرا می آوردن میذاشتن تو اون راهرو. بعد یکم جلوتر نوردبون بود که میرفت رو پشت بون،
بعد که اون تمام میشد میومدن تو حیاط یه ایوون تقریبا 4 متری داشت سر تا سر تا پایین، خیلی بود. 5 دره بود خونمون. این وسیله گرمایشون همین تنور بود، کرسی بود، شب همینجا میخوابیدن دیگه. یه اتاق خیلی بزرگ داشت، بعدش یه اتاق یکم کوچیک‌تر داشت، بعد یه جایی داشت به نام پسینه، ما میگفتیم قدیم گفتن پسینه، که یکم خنک بود، چیز میذاشون میذاشتن اونجا، خوراکی‌هاشون میذاشتن اونجا. یعنی شما الان بغل این قبرستون کنونی حتما براتون گفتن، من خاطرم هستش که یک خرمنگاه بود و بعدم طویله ها که شب که گوسفندا که برمیگشتن با بز میرفتن توی این طویله هایی که کنار قبرستون کنونی هستش. اینا تو خونه ها نبود، ولی قاطر و اسب و این اسب که نه، ولی قاطر و الاغ در واقع طویلش نزدیک خونه بود. شاید به خاطر اینکه اونم باز مسئله امنیتی است دیگه، زودتر بتونید فرار کنید، یا اینکه بار رو که میخوایم بیارید تا در خونه بتونید. خونه های عقب بود، برق و مغ نداشتیم که بعدها اومد. با هم راه داشتن، ارتباط داشتن. مثلا بابای من، بابا بزرگ من، بابا بزرگ حاج اکبر با هم همساده بودن. از اون اتاق آخری جای مثلا آرد و نفت و این چیزامون بود، با هم راه زده بودن که از همونجا هم میرفتن میومدن. حمامی بود، خیلی قشنگ بود، از نظر معماری خیلی به اصطلاح جالب توجه بود، به خصوص اون قسمتی که سربینش. چند تا پله می‌خورد میومدی پایین، از در که وارد میشدی 4 تا حالت تاقچه توری داشت که یه حالت هلالی هم بالا سرش بود که به قول خودشون رختکنش بود، زیرش هم جایی کفش داشت. بعد دوباره میرفتی تو، یه پیچ میخورد، یه شاهنشینشون به قول خودشون بود و 2 تا پله میخورد خزینه. عصرها که میشه اول با چوب بود و با علف منف بود و اینا، آب گرم به درد نمیخورد، آبش به درد نمیخورد، آب خودش هیچی، آب از نظر گرما هم چیز خوبی نبود. با اینکه حمام خیلی مطمئن بوده، تو زمین بود، خیلی از نظر فنی محل خوبی انتخاب کرده بودن. منتخب اون برای قدیم بود دیگه، جوابگو نبود. چوبی بود به طور ناودون میذاشتن اینجا هم کوره بود، اینها همینجا زیر پای من الان. آب میرفت اینجا، میرفت تو خزینه. آبش فکر کنم از جوب میومد، نه یه لوله کشی بود، فکر کنم لوله کشی کرده بودم چون شیر رو وا میکردیم، یا نمیدونم، فکر کنم یا جوب میومد یا اینکه دقیقا یادم نیست. بعد همون زنونه مردونه جدا؟ نه دیگه هم یکی بود، مثلا ساعت داشت میرفتن زنها صبح تا مثلا ساعت 2 یا 3 بعدا آقایون میرفتن. اینجا راه بود که مسجد بزرگ شد، مسجد ما تا اینجا بود. خدا رحمت کنه هادی خانا. اینجا هادی خان اینجا رو مال خودش بود، زمین خودش بود، انداخت رو مسجد بزرگ کردیم. راه اینجا میرفتیم پایین، در بود میرفتیم پله میخورد، 6 تا پله سنگی بود، میرفتیم پایین. یه در آهنی داشت، اینجا لباسشون در می آوردن زیر پای شما. آب می اومد تو حوضش هم سال 1320 نمیدونم دهه 20 بود یا دهه 10. آیه میرزاعلی خان رشیدزاده اون حوض درست کرده بود. اینجا سرتنشون رو لباس در می آوردن و جا داشت. 4 تا طاق‌نما داشت. اینجا هم تون حمام بود. تون همونجا که اجاق حمام بود. اینجا هم خزینه بود. اینجا از اینجا خزینه‌ش هم همین اندازه بود خزینه. البته بالاتر بود، اینجا بود. خزینه بود. اینجا راه بود که ما میرفتیم پایین از اینجا، ما که نه. اونی که حمومی بود. اینجا روشن میکردن و از صبح ساعت 8 مال خانوما بود تا 4 یا 5 بعد از ظهر، که بستگی به فصل داشتی که روزا بلند و کوتاه میشد. بعد شبان مال آقایون بود تا صبح زود. سازنده حموم کی بوده حالا؟ سازنده حموم هیچ کس یاد نداره. یه پاگرد داشت و از این پاگرد و اونجا لباس رختکن و به قول گفتنی و یه دالون داشت، میرفتیم تو، بعد چیز داشت پشتش خزینه بود. بعد هم که میرفتن حموم یه نون میبردن،
نونی که میخوری چیز دیگه، پول همومشون نون بود. اونجا یه ظرفی بود که توش نونا رو میذاشتن، مثلا 10 نفر میرفتن همون 10 تا نون میبردن میذاشتن تو این ظرفا، روش میپوشوندن و خانم حمامی جمع میکرد نونا رو میبرد. بعد آقایونم سرانه میدادن، باید که برای حموم و کارای عمرانیگه و خرج این کسی که حموم نگهداری میکرد و میسوزوند سرانه میدادن. میگفتن مثلا این خونه 5 تا مرد دارن، 5 تا سر باید بدن. اگر نگاه کنید هر کدوم از این دهات یه تخصصی دارن. سیجانیا شیشه برن، احتمالاً یکی از اینا که زودتر اومده شهر مهاجرت کرده تو صنعت شیشه بوده و دیگران کشیده تو. چارونیا چلو کبابی دارن، برای اینکه دامپرور بودن در اصل، دسترسی به گوش هنوزم همینه. من پدر بزرگم اولین چلو کبابی، یعنی همراه با شمشیری و نایب و این حرفا، صنف چلو کبابی تهران رو انداختن. بیشتر اهالی روستای خور تریدی دارن، اهالی سیجان شیشه برن، شیشه فروشی دارن. روستای چاران تو کار چلو کباب و قبلا دامدار بودن، ولی حالا چلو کباب هم. تو کار درخت بودن. روستای سرزرت تو کار چوب بودن. تهران به تیران موقع چوب بود دیگه برای ساختمونا. اهالی جوراب تو کارهای بستنی و میگفتن رویخی بودن. ابهرکیا همه چی بودن. ارنگی هم تو کار چوب بودن. شغل اکثر اهالی باغداری و گل فروشی و مغازه گل و گل و گیاه. خیلی آدمای خوش سلیقه و خیلی آدمای با محبت و لطیفی ان. حالا من گندم می‌کاشتن، جو می‌کاشتن، عدس می‌کاشتن. بعد کم آب بود اینجا. آب رودخونه داشت، ولی آب رودخونه در قسمت پایین زمینا بوده، زمینا در بالای رودخونه بوده. این بود که وسیله موتور و چیزی اصلا نبوده دیگه. زمینای کوچیک تقریبا 200 متری، 300 متری، 500 متری، اینها از حضور شما هر کسی مثلا 4-5 تا زمینا داشته، مشغول بوده. ولی زندگیشون از این کار کشاورزی به حساب تامین نمیشد. مجبور بودن که بیشتر اوقات برن تهران به کار. بعضیشون گل فروشی داشتن، المعلم از گل فروشی استفاده میکردن. چه حبوبات یا گندم میکاشتن، میوه‌جات جز درخت، چند تا درخت گردو و توت و گوجه ریزی بود. ما میکن گوجه ریز، چیزی دیگه یک گلابی هم بود از قدیم به نام امرود یا کیسیلک میگفتن، همچه اسم لغتی. اینا تقریبا خودرو بودن. موقع قوت غالبشون خب همون چیزایی بود که داشتن. یک گندمی میکاشتن، جویی داشتن و دیگه ارزن داشتن که به اسم گوورس میگفتن. مرغ داشتن، هر خونه 5 تا 6 تا مرغ داشتن، تولید تخم مرغ میکردن. یا این موقعی که میشد، حالا یه ما دیگه تخم گندم رو میکاشتن، میپاشیدن، با گاواهن شخم میزدن، گندم میپاشیدن تا از اون سر بهار یه نوبت 2 تا نوبت آب میدادن. گندم رو خودشون برمی داشتن از زمین. گندم درو میکردیم، میوردیم سر خربن، با قاو گندم خورد میکردن، بعد جمعش میکردن به صورت یه مثلا یه تپه چیزی. گندم با الاغ می آوردن روی خرمن، با چپر میچرخوندن که مثلا دونه در بیاد. دونش در میاد میوردن اون پایین آسیاب دم تجارت اونجا. یه آسیاب داشتیم پایین ده به نام روبارک. اونجا نصفش اون برای رودخونه، نصفش مال سرزیارت بود، همین نصفش مال جیا. آردار با کول می آوردن، یک
مخزنایی بود، کندیل بهش میگفتن، با گل درست شده بود، 2 متر قدش بود، میریختن اون تو. بعد هر موقع احتیاج داشتن میرفتن از توی اون آرد در می آوردن خمیر میکردن. اکثر خونه ها تنور داشتن، نون رو به قول من خودشون درست میکردن، میبستن، خمیر و ترش درست میکردن و بعد حالا نونوایی میکردن. از جمله مادر خودم نون میپخت، مادر بزرگم نون میپخت. ننه حاجی ایشون کشاورز واقعی بود، هم نونوایی داشت تو خونهش، میگم هم به واسطه این که همسر کت خدا بود، حاج عباس خلی جز خانای این روستا بود و از اشخاصی بود که تا لحظه آخر گاو و گوسفند و خر و نونوایی خونش هم کار میکرد. یعنی همه اهالی از این ده هجرت کردن رفتن، ولی مرحوم حاج عباس خلی و مرحوم ننه حاجی تو این ده موندن. چوب جمع میکنیم، کوچیک بودیم، خیلی بچه بودیم. بعد هم زنمون یا مادرم خونه درست میکرد، مادر بزرگی پدریمون خونه تنور داشتن، هم مادر بزرگی مادر بزرگ خودم. اونا هم جفتشون خانمای اکتیوی بودن، هر کسی خونه تنور نداشت، بعضیا داشتن. روز نون درست میکردن جا بود. خلاصه مزه‌ای داشت این کار. ما هم به نسبت خودمون اندازمون، حالا چون پسر دوستم بودن 4 تا چوب مینداختیم اونجا وای میستیم تا این نونای خوشمزه‌ای که از اون تو در میومد نصیب ما بشه. یه صبح تا 2 بعد از ظهر تا 3 بعد از ظهر نون میپختن. حتی همسایه هم مثلا میدید که اینجا نونوایی تنور روشن کردن، میومد میگفت فلانی ما مثلا یه باده یا 50 تا نون میخوایم اینجا بپزیم، میگفتن بفرمه. نون غالب بود دیگه، چون گندم میکاشتن، هرچی بود قاطقشون در واقع با نون بود. بون میگرفتن نونا رو، بون ما میگفتیم بون، گله گله میکردن، بون میگرفتن و یکی وردانه میزد و میپخت. من خودم گاهی مثلا کمک میکردم، وردانه بلد بودم و چیزای دیگه بلد نبودم. یه لوحک چوبی بود، مثلا هم لگن، ما میگفتیم لوحک چوبی بود، تو اون خمیر میکردن، مثلا هر چقدر در میومد دیگه 50 تا 60 تا هم حدودا در میومد. مادرشون هم میپخت، میبرد میذاشتون خونه‌ای که اون پشت خونه واسش انباریش بود میذاشت. یعنی اونجا خشک میشد و میمون دیگه؟ خنک بود میمون دیگه، خوش نمیکردم، تازه میمون تا میخوردن تموم میشد. جمع میشد 2 تا 3 تا زن من مثلا با مادر بزرگم جمع میشدن، آرد خودمون داشتیم خود میادیم آساب میکردیم یا تو کندل میذاشتیم. کندل میدونید چیه که با گل درست میکردن، اونا پر میکردیم. 6 ماه 7 ماه کندل آرد پر بود، از جلوش برمیداشتیم میپختیم، خودشون میپختن خودشون میخوردن. ما خودمون نون میپختیم همیشه تو خونه؟ بله. تنور داشتیم، همین نون میپختیم. والا میشنن لب تنور نونبند دارن، نونبند بهش میگن، یه چیز بس دم کنه میمونه بزرگه، نونبند بهش میگن. یه همچین چیزی داشتیم ما، یه تنور میشون تخت. بیشتر جمعیتمون هم تقریبا هنوز اون موقع به تهران دسترسی نداشتن، نمیرفتن، عبورشون از اینجا میگذاشت، از همین سیب و گلایول و فلا این حرفا زندگی میکردن. جاده چالوس نبود، از این راه بالا تابستون از این راه بالا میرم، زمستون با الاغ و با هر کسی نمیتونست بره. یه 4-5 نفر بودن تو محل که به حساب خبره بودن این حرفا، اونها میرفتن نیاز مردم برآورده میکردن، سفارش میدادن، مثلا مغز گردو میبردن، توت میبردن، از اونور برنج میآوردن، زغال میآوردن برای تهران که به اصطلاح با چارودار بودن دیگه، با قاطر میآوردن دیگه، با کول نبوده. ما مثلا کار با این بود که صبح بلنشیم چایی ما رو بخوریم، بریم از بزرگشون گوسفندا رو یا علفی بدیم یا آبی واسه شون فراهم بکنیم و موقع تابستان هم بشه اول صبح بلنشیم بریم بیرونشون بکنن برن کو. و 1-2 تا گوسفند بعضیا میکشتن، گوسفند نگه می‌شد، از این برگ درخت‌ها و علف ملف‌ها بهشون میدادن، بزرگ می‌شدن. با خود ما اصلا 2 تا گوسفند بزرگ می‌کردیم.
اینا یه سری فرض کن بره میخریدن، میآوردن اینجا میچروندن، بزرگ میشد. پاییز اینو سرش میبریدن، بعد اینو سرخ میکردن، بعد یه به قول ما بستوهایی هست که مال همدانه، اینو با روغنش میریختن اون تو، این میموند برای مصرف 1 سالشون که حالا هم از اون یه قاشق میزدن مینداختن تو اون غذاشون. یه غذای ما داریم به نام جو تندورنا، از این کوزه های بعض با اسم ظرفش گفتن دوره. میپزیدن صبح گندم میپزیدن تو دوره میدونی چیه؟ نه دوره یه چیزی میپختن تو تنور میذاشتن تا صبح قلقل میزد صبح بلند میخوردن. جو رو میریختن توش، نخود و لوبیا، عدس، دیگه روغن یا این مقدار قرمه. سوپ جو رو حساب کن سفت باشیم، توش گوشت میریختن میشه جو گوشت، توش نمیدونم یه خورده به قول خودمون هلیکک، به قول شما آلوچه میریختن، با سیرداغ میشدن جو سیرداغ. بعد اینا رو تو تنور میپختن، تو دوره میذاشتن تو تنور، وقتی نون میپختن اینم بار میکردن برای شبشون. گردو تو مزگه میگفتیم بهش، تو گردو رو میکوبیدیم تو آونگ چوبی، همین آونگ بیرون هست، تو اون آونگا میکوبیدن. بعد مثلا شبچره قدیما بود میذاشتن با چای میخوردن، بهش میگفتن تو مزگه. یه سنگایی بود جازم بهش میگفتیم، توش خالی میکردن اندازه یه سطل، مثلا کمتر از سطل توش خالی میشد، تو میریختن اون تو، دسته جازن میگفتن، الان میگن دسته هونگ. یه نوع هم داریم حلوای گردوه، بهش میگن مشکفی. شبای جمعه آخر سال که برای امواتی که سال اول مردن هنوز سالشون نشده، اون مشکفی هم میپزیم میبریم سر قبرستون. 90% خونه ها هفته 1 دفعه 2 دفعه جو غذاشون بود و هنوز هم گیاهای اصیل جو رو زمستون پاییزان میخورن و خیلی هم به نظر هممون خوشمزه است. کله پاچه رو قشنگ میسوزوندن، تمیز میکردن، باز میکردن. چیز داشتن، دیزی داشتن، دیزی های بزرگ داشتن، دهنش بزرگ بود، اونو میذاشتن توی اون دیزی ها، میذاشتن تنور رو درست میکردن، آتیش رو میذاشتن تنور. امشب میمون قشنگ میپخت، فردا در میآوردن، استخونش رو میگرفتن، دوباره گوشتار میریختن تو اون دیزیه، برنج میریختن توش، میذاشتن تنور. نزدیک 20 دقیقه به زور در می آوردن. یه چیزی که هنوز باقی مونده و من عاشقشم و هنوز میخورم و دیگران نمیدونن، والک پلوه. والک پلو میرفتن از تو کوه، خانوما والک و سیرک جمع میکردن. این دوتا با هم یه ترکیب فوق‌العاده‌ای، خود من درست میکنم. بعد تو حیاطای بیرون از خونه، تو حیاط خودشون یه گودی در می آوردن مثل تندور، اون میشد یخچال برای این هویج و سیب زمینی و یا زردک. این میموند اونجا تا بعد عید. هر کی هم میخواستن غذا درست کنن، احتیاج به هویج داشتن، میرفتن این دریچه رو بلند میکردن، حالا به اندازه کفایتشون 5 تا هویج 10 تا هویج از توی اون سطح خونه در می آورد، تازه می آورد بالا، ساقه هم کرده بود. یه سبد هایی داشتیم و خیلی بزرگ بود که حالت مثلا قطر مثلا 1.20 داشت، سبدهای بافته شده چوبایی که توی فکر کنم مال مشهد می‌گفتن. اینها فرض کنین که واسه در دسترس گربه یا سایر حیوانات در امان بمونه، ماست بود، چون چند تا دام، یکی از اون کسی گاو داشت ما بودیم، واقعا ماست میذاشتن یا پنیر درست میکردن یا کره‌ای بود یا گوشتی بود. این دیگه نیازی به یخچال نداشت، اینو فقط پشت روش میگن این کسی این حیوان دسترسی نداشته باشه، خراب هم نمیشد. دعوا بین بزرگسالا هم بوده سر مثلا آب، گوسفند، محل. بابا ما با محل ده چاران 7 سال دعوا کردیم. آره اونا نمیذاشتن، گوسفندا ما رو نمیذاشتن برن، بعد گاوا ما رو نمیذاشتن برن اونجا بالا اینا. بعد 7 سال دعوا بود دیگه. اونا می اومدن جمع میشدن رو تپه، همون تپه که حالا نگهبانی هست و بالای اون تپه.
اینا این تپه، از این طرف اینا سنگ ملون کرده، از این طرف حتی به زده خورده شدیدی هم انجام میدم. با ده پایینی هم سر تو رودخونه اونمونم سر چیزای جزئی دعوا میکردن از بودن. پسرم اومد میزدن من مجبورم برم کمکش کنیم. چیکار میکردی؟ میرفتی کمک بیایی چیکار میکردی؟ ما میزدیم دیگه، خب ما مجبوری بزنیم دیگه وقتی. چون اونم میومدن با هم میومدیم خود درسه 10-15 نفر میشدن بیان میزدن. این دهات هم چون با هم اختلاف داشتن، مثلا چاران و گی دائم سر آب با هم دعوا داشتن یا سر مرتع دعوا داشتن. بزنهای خونی با چوب راه میافتادن هم دیگه رو میزدن. خیلی وقتا آشتی کنونا در واقع با این مراسم ازدواج بود که یه دختر از ده اونور و این حالت همخونی یه باز شد. یعنی این افراد هوشمندتری در واقع و مرگ و میر کمتری چیز شد. تا قبل از سال 29 در گی ما مکتب خونه داشتیم. آمیرزایی بود خدا رحمتش کنه، آمیرز غضنفر که من یادم میاد، البته قبل از ایشان خیلی ها بودن. پدر بزرگ من حتی میرفته سیجان درس میخونده، حاجون ردی میرفته سیجان درس میخونده. مکتب بود اینجا اول، یعنی یه آقای بود به نام آقای غضنفر وحیدی، ایشون اهل طالقون بود. اینجا مکتب بود ما درس میخوندیم. بعد ده چاران مدرسه کلاسی آوردن، گفتن مکتب دیگه بعد جمع بشه. ما رفتیم چاران امتحان دادیم، خیلی بودیم، چند تایی بودیم، رفتیم امتحان دادیم، کلاس سوم قبول شدیم. شروع کردیم به درس خوندن. حساب و کتابی حرفا که نبود، هندسه‌ای وجود نداشت. همه سعی میکردن که همون قرآن خواندن رو بلد باشن. 1329 که دبستان باز شد، بچه ها رفتن به دبستان چاران. معلم آمیرزایی نامی بود به نام آمیرزا، بچه طالقان. خیلی خوشخط بود، خیلی مهربان بود، خیلی چیز بود. حاج رجب خدا بیامرزه، رجب علی مرادی باش مصاحبه داشتی که فوت شد جدیدن؟ نه متاسفانه. آره. یه خود درسش زیاد چیز نبود، این عصبانی میشد، اونو اذیت میکرد. موقع ترکیب و چیزا بود ولی این نمیزد، درصد نصیحت میکرد. تا سال 1342 در گی مدرسه وجود نداشت، دبستان وجود نداشت. سال 42 که خدا رحمتش کنه آقای مهندس عبدالله رشیدزاده سپادانش بود، اومد سپادانش اومد تو ده. اول همون خونه خدا رحمت کنه یحیی خان عباسیان، اونجا که صاف کردن اونجا درس خوندن. بعد اومدن خونه حاج محمود، بعد از یه مدتی اومدن تو مسجد بچه ها درس میداد. بعد اینجا همون اون قسمت ها یه 2 کلاس انجمن اون زمان ساخت که حاج کریم حسینی بود، دایی احمد بود، آقای احمد اسلامی و آقا بهرام بود. خدا رحمت کنه آقای صفت‌الله رشیدی. یه پسر داشت سرطان گرفت متاسفانه، پسر خوبی هم بود، فرهاد. به یاد بود فرهاد اومد گفت من میخوام اینجا مدرسه بسازم، البته انجمنم کمک کرد. دبستان جی فرهاد رشیدی، اردیبهشت 1353 آموزش پرورش ما اونجا دایر شد. یه مدت اینجا بودن، می اومدن معلمی می اومدن. آقای دادنبی بود، آقای فیروز دادنبی اینجا خیلی زحمت کشید برای بچه ها. مدرسه همینجا مدرسه داشتیم میرفتیم تا 56 میرفتیم. بعد امتحان نهایی که بود رفتیم روستای ابهرک، اونجا امتحان دادیم. یعنی تو خود جی چیز مدرسه بود؟ بله مدرسه بود که الان حمام شده. معلم‌ها یادتونه؟ معلم بله. اسمشون رو بگید. اسمشون دادنوی بود معلم ما. معلم من دادنوی بود که الان هم هستن همینجا، داماد همین آبادی شدن. چند تا دانش آموز بودین؟ خیلی بودیم. من خیلی چند تا آموز 30 تایی بودیم. دختر پسر دیگه؟ قاطی بودیم بله. خیلی هم برف می اومد.
زمستون ها این پشت بونه یا بعضیش که حالا شیرونی بود به قول خودمون که ورق گالوانیزه بود که حالا میریخت پایین. بعضی پشت بونا رو واسه اینکه کاگلی بود اینا رو میریختن تو کوچه، کوچه ها پر میشد، یعنی سطح کوچه با پشت بونه یکی میشد. ما بچه بودیم خب روی میدویدیم راه میرفتیم، مثلا یه شرایط خاصی داشت. اینقدر برف میومد یه متر، 1 متر برف میومد. در خونه خودمون همین گی با برف پله میزدن. اینقدر برف میومد پله میزدن، از بالای پله رد میشدن از روی برف. نمیتونستن اصلا از کوچه ها عبور کنن. برف نمیاد، بارون نمیاد، هیچی نمیاد. فردا صبح برف میومد، اینطوری برف نمیومد که کمتر از 1 متر نبود پشت بونا. بعضی ها ممکن بود شب مثلا ساعت 1 از شب برن پارو کنن که برای صبح میخواد بمونه ساعت 9 سنگین میشه، اینقدر برف میومد. و صبح کمک میکردن به هم دیگه. پارو نبود، بمبرون بهش میگفتن، یه چیزای با حلبی درست میکردن، با چوب بمبرون درست میکردن، میرفتن کمک میکردن. پشتبون عمومه، پشتبون خالمه، پشتبون داییمه، برفا رو پایین میکردیم. بعد کرسی میذاشتن زمستان اینجا. کرسی هم نه دیگه، برقی هم نبود اون موقع. خاک زغال می آوردن، سرند میکردن، اون خاکش جدا میکردن، درشتش جدا میکردن. اون درشتا رو میریختن تو آب، خیس میکردن که گازش از بین بره، بعد پم میکردن تو پشت بون خشک بشه. از اون نرمه چی درست میکردن؟ گوله درست میکردن، مثل پرتقال، بزرگتر از پرتقال. خیس میکردن، میشستن، گوله میکردن، میچیدن کنارهای پشت بون، این خوش میشد. زمستان منقل بود، منقل می آوردن، هیزم روشن میکردن، یه دونه از اون گوله ها میذاشتن تو منقل، دور و برش با خاکستر میپوشوندن، میذاشتن زیر کرسی. این کرسی تا فردا عصری داغ بود. شب نشینی میرفتن، اولی باید مثلا خیلی زود میخوابیدن، ولی نه، چرا انگلیسی برمیداشتن. خونه های فامیلا میرفتن شب نشینی، میرفتن شب نشینی سر این کرسی. حالا اون خونه هر چی داشت، از مغز گردو، اتوت، انجیر، چیزایی که براش مقدور بود،